دوستان همونجوری که داشتیم شب میگشتیم افعی سوسن رو پیدا کردیم، یکی از مارهای نیمه زهراگین یا عقب نیش ایران. افعی سوسن در مناطق مرکزی، غربی، جنوب غرب، جنوب و بخش کوچکی از جنوب شرق پراکندگی داره. این تقریبا الان نابالغه، اندازه‌شون تو بعضی از مناطق نیمه جنوبی تا 1.5 متر هم میرسه و چون سر پهنی داره، مردمک عمودی و بیضی شکلی داره، معروف به افعی سوسن، ولی از افعی‌های واقعی نیست و دندان زهریش انتهای فک بالاشه. گزش این افعی سوسن در نمونه‌های بسیار درشت در حد تورم و کمی درد و خطر جانی نداره. افعی سوسن شبا برای شکار انواع مختلف مارمولک‌ها که غذای مورد علاقه‌اش بیرون میاد و لای صخره‌ها رو میگرده، ولی از پرندگان هم تغذیه میکنه، ولی کمتر از جوندگان به عنوان شکار استفاده میکنه.